Turn on subtitle so you don't miss a word. یه حقیقتی هست که خب خیلی ها نمیخوام باورش کنم. میدونم اما باورش نمیکنم. همه موفقیت ما از پیشرفت ما خوشحال نمیشن. حتی اگر نزدیکترین آدم زندگی باشن. آدمایی که فکر میکنی همیشه پشتتن یه دفعه رفتارشون تغییر میکنه. کمتر بهت پیام میدن. فاصله میگیرن ازت. اصلا اون حمایت سابقی که بهت میکردن آره این کار رو انجام بده موفق میشی حمایتشون کمتر میشه و یه حس عجیب. بعد تو مغزت یه سوال پیش میاد که چرا من وقتی میرم جلو پیشرفت میکنم روش میکنم بعضی رفتار تو سر میشه. اصلا چرا تعریفاشون واقعی نیست یا اینکه چرا باید موفقیتمون رو پنهون کنیم و مهمتر از اینا چرا این حس بیشتر از آدمای نزدیک زندگی میکنه. یه لحظه به این بخش توجه کنید. ذهن آدما یه ویژگی داره. اونم مقایسه کردنه. وقتی که تو رشد میکنی ناخودآگاه بقیه تو رو با خودشون مقایسه میکنن. بعد وقتی خب مقایسه میکنن میگن که چرا این فرد این شخص از من جلوتره؟ من لیاقت اینو دارم که از این آدم جلوتر باشم. یا میگن اصلا من کجام؟ چرا اصلا اون آدم از من جلوتر باشه؟ و وقتی انقدر این سوالا تو مغزشون میره و برمیگرده تبدیل میشه به فشار روانی. فشاری که شاید اصلا خودشون متوجه رفتارشون اخلاقشون نشن که تغییر کرده ها. آره شاید اصلا متوجه نشن اما رفتارشون با تو تغییر میکنه و خودتون میفهمین ولی اون شخص که رفتارش تغییر کرده متوجه نمیشه چون ذهنشون کلا دنبال توجیه میگرده نه واقعیتی که دارن توی زندگی میکنن. حسادت همیشه واضح نیست. تا حالا کسی به شما گفته من از موفقیت تو از پیشرفت تو ناراحتم؟ خب نمیاد بگه که چون خیلی نم و یواشکی مثلا در شما پیش اومده مثلا پیشرفت کردین به اون هدفتون رسیدین حالا هرچند کوچیک تبریک میگه اما بی‌حسه. وقتی که رفتار قدیمش و الانش رو با هم مقایسه میکنین اصلا متوجه میشین. این اصلا لبخند میزنه شبیه یه نیشخنده. حمایتش هم که میکنه اصلا نصف و نیمه است. میدونی مثلا وقتی کسی تو میخوای هدفتو بگی پر انرژی اصلا پر اشتیاق حمایتت میکنه اما وقتی که تو میرسی به اون هدفت اصلا شبیه شلوغا رفته است اون شکلی قشنگ نصف و نیمه. حالا این افراد این شخص سه حس مختلف از یه طرف واقعا خوشحالن که شما به اون چیزی که میخواین رسیدین واقعا از ته دلشون خوشحال. از طرف دیگه اذیت میشون این موفقیتی رو داره تا ازشون جلوتر زدی و مهمترین حسی که این وسط هست میترسن شما عوض بشین. مثلا شما دقت کردین وقتی یه فرد یه شخص به یه جایگاهی میرسه اصلا دیگه با تو ارتباط برقرار نمیکنه. مثلا چه خودش میگه من چرا با این آدم برقرار کنم مثلا باعث افت اجتماعی میشه. اونا از همین حس میترسن که توی شما به وجود بیاد. میترسن تو عوض بشی ازشون فاصله بگیری و دیگه باشون ارتباط برقرار نکن. از اینا میترسن دیگه بهت نرسن انقدر عقب بیفتن دیگه بهت نرسن یا اینکه اولویتات عوض بشه جایگاهشون عوض بشه. مثلا یه شخص مثلا خانواده جایگاهشون مثلا اولویت 2 بوده بشه 4 یا پارتنرت دوستتون جایگاهشون عوض بشه دیگه مثل سابق بهشون اهمیت ندین و این درس باعث میشه ازتون فاصله بگیرن عقب بکشن که خب از این حس سوم نشد. شما بعضی از رابطه ها رو دیدین که یک تعادلیه یه جور متضاده که همو تشکیل میدن. مثلا یکی مثلا قوی تره یکی مثلا ضعیف تره ظریف تره
و وقتی که تو رشد میکنی، پیشرفت میکنی، جلوتر میری، این تعادل میریزه به هم. و وقتی که این تعادل بریزه به هم و مشکل از همینجا شروع میشه. اگر قبلا پارتنرتون بالاتر بوده، الان حس میکنه که داره جایگاهش تهدید میشه، انگار میخوان جایگاهش ازش بگیرن. یا مثلا اگر قبلا شما وابسته بودین به اون شخص، به خانواده پارتنرتون و ممکن الان مستقل بشین، قشنگ تهدید به هم میشه و این برای بعضی اصلا قابل قبول نیست. برای چی؟ چون که کنترل روی شما کمتر میشه و احساس قدرتشون کمتر میشه. دیگه نمیتونن تو تصمیم تو دخالت کنن. بعضی آدما این باور رو دارن. پیش خودشون میگن من لیاقتم بیشتر از اینه. من باید تو اون جایگاه بودم و الان نیستم. و وقتی تو رشد میکنی، میری جلوتر، ازش جلو میزنی، این حس اون اشخاصا فعال میشه و شروع میکنه به فکر کردن. میگه که اصلا چرا من اینجام؟ اصلا به نظر من لیاقت من تو این جایگاهه. من باید جایگاه اون باشم. حتی اگر چیزی نگن، از رفتارشون شما میبینی. بعد اونا حس میکنن بی‌عدالتی شده بهشون. و این خیلی برام جالبه. وقتی تو پیشرفت نکردی، جلو نرفتی، راکت موندی، چرا باید به این فکر کنی که تو اون جایگاهو داری وقتی اون شخص از تمام چیزایی که میخواسته و زده رسیده به اون موقعیتی که داره؟ و این باعث میشه که اونا ازتون فاصله بگیرن. و شما دیدین بعضی آدما مثلا میگن این شانسش زده تو این موقعیت ها، نگاه کن، خدای خوب شانسی داره. و این آدما رو دیدین دیگه، تو زندگی همه هست. حالا یکی دو تا چه کم چه زیاد هستن که موقعیت ما رو به شانس ربط بدن یا بگن خب معلومه از چنین خانواده این بچه هم همینطوری میشه دیگه، این شخص هم همینطوری میشه. دقت کردین همیشه به چیز نامربوط ربط میدن، نه به خود موقعیت اون طرف تلاشی که کرده. وقتی که آروم بشن، وقتی اینکه بگن آره من درست میگم، تا برای آروم کردن خودشون. چون قبول کردن واقعیت واقعا براشون سخته، واقعا دردناکه. به خاطر همین از این روش به خاطر آروم کردنش استفاده میکنن و این باعث میشه فاصله بیفته بین اینا. شما بعضی از رابطه ها رو دیدین اصلا رقابته، حالا چه بین خانواده، پارتنر یا دوستتون، با اینکه واقعا دوستین، همو دوست دارین، اما زیرکی یک مقایسه و رقابته. و وقتی تو جلو بزنی، ازش جلو باشی، اطلاعات بیشتر داشته باشی، یعنی مهارت بیشتر داشته باشی، ازش جلو بزنی، اون حس درونشون فعال میشه. شروع میکنن خودشون رو ثابت کنن، حالا به تو، به خانوادهشون، حالا به هر کسی دیگه. یا اینکه موقعیت تو رو کوچیک میبینن و این به نظرم خیلی بی‌عدالتیه. یا اینکه اصلا موقعیت تو رو، موفقیت تو، تلاشات رو اصلا نادیده میگیره، اصلا براشون مهم نیست. البته رو ظاهر مهم نیست، چون نمیخوان بازنده دیده بشن، نمیخوان بگن که بابا این آدم راکت مونده، به هیچ جا نرسیده. و بخاطر این بحث رو عوض میکنن چون میخوان صحبت از روی تلاشای شما، موفقیت شما، رشد شما برداشته بشه. البته این حس رقابت همیشه مستقیم نیست، ملموس نیست، نه، اما تو حسش میکنی. شما دیدین وقتی مثلا یه نفر رشد میکنه، موفق میشه، واقعا شما دوست دارین، اما میبینی یه حس سرکوبه، میگین که خب چرا من شروع نکردم، چرا به این موقعیت نرسیدم. حالا هر هدفی که شما دارین، هم نمیگیم که اون شخص باید هم تو اون جایگاه باشی، نه، اما یه حس سرکوب هست و این خیلی عصبی کننده است. همه آدما کنارتن، اما حامد نیست. که خب ما برای همین دو جور آدم داریم. اولیش اینه که واقعا حمایتشون واقعیه. وقتی که تو موفقیتت میرسی، رشد میکنی، خوشحال میشن، حتی اگر تو جلو بزنی، آره. اما مورد دوم حمایتشون ظاهریه. نگاه کن، میتونن هم سطح خودشون رو قبول کنن، اما بالاتر. و
تفاوتشون تو حرف زدن نیست، تو رفتارشون. کلا آدم واقعی وقتی حمایت واقعیت میکنه واقعا از موفقیتت خوشحال میشه، تو سختیات و موفقیت و تو خوشحالی کنارته. حتی اگر خودش عقب‌تر از تو باشه، تو جلوتر باشی، برای موفقیتت جشن میگیره، اصلا یه حال دیگه ای. اما آدمایی که حمایت ظاهری دارن، اینکه تا یه جایی کنارتن، تا جایی که هم سطحشون باشی. چون وقتی ببینن ازشون جلوتر زدی، فکر میکنن جایگاهشون تهدید میشه و همین ترسشونه که باعث فاصله میشه و اینجا تفاوتشون مشخص میشه. اگر دیدین بعضی آدما کمتر حمایتتون میکنن، اصلا شوخیای نیشدار رو تنه‌دار میزنن، یا اینکه رفتارشون از زمین تا آسمون عوض میشه، اینکه دیگه مثل سابق ارتباط زیاد رو ندارن، یا اینکه اصلا موقعیتت کوچیک میشمارن یا اصلا کلا نمیبینن، حواستون به این آدما باشه. و مهمتر از همه اینا، اون حسی که دارین میگه که این آدم سابق نیست، لطفاً جدیش بگیرین که تو همه موقعیت این حس همیشه کنارمونه و درستم میگن اما ما جدیش نمیگیریم. شما حس میکنین اصلا انرژیش عوض شده، دیگه حس خوبی مثل سابق میگرفتین نیست. نمیگم حس بدی میگیرین و نه، که مثل سابق اون حس شور اشتیاق دیگه ازشون نمیگیرین. و مهمتر از اینا، حرفاشون و رفتارشون با هم نمیخونه و از همینجا آدم باید هم تشخیص بدن. اشتباهی که خیلی انجام میدن اینه که موفقیت خودشونو کوچیک میکنن، موفقیت خودشونو بنون میکنن، نمیذارن دیگران ببینن یا حتی عقب میکشن. ولی میشه خودتون میگین چرا این کارو میکنن؟ فقط بخاطر که بقیه ناراحت نشن. اما خب بابا واقعیت اینه ما مسئول احساس دیگران که نیستیم. مگه اون آدما برای ما این کارو میکنن؟ نه. پس حواست باشه موفقیت خودتو کوچیک نکن. به همه توضیح نده من این کارو کردم اون کارو کردم، به اینجا رفتم اونجا رفتم. اصلا چرا باید توضیح بدی؟ تو وقتی مرز بذاری دیگر میفهمن از اون جلوتر دیگه نمیتونن سوال بپرسن، دیگه نمیتونن تو کارات دخالت کنن. و همینطور انتظاراتتو مدیریت کن. انتظارات خودت مهمه، نه انتظارات دیگران. اگر دیگران به خودشون اهمیت میدادن دیگه نیاز نیست تو مسئول رفتار دیگران باشی. تو خودت مهمی. پس اینطور همه قرار باهات هم مسیر بشن، طی کنن مسیر رو. اما بعضی تا جایی همراهت میان و خب این کاملا یه جمله رو از من یادتون باشه، همه باهات شروع میکنن اون مسیرها اما کسی تا آخرش همراهیت نمیکنه. شاید بعضی تا وسطش بیان با و این خب یه ذره درد داره، اما واقعیته، حقیقته، ما باید قبولش کنیم. تو برای پیشرفت اومدی، رشد اومدی، اصلا به هدفات برسی، نه که خودتون نگه داری تا بقیه ناراحت نشن. اصلا بعضیا هستن وقتی پیشرفت میکنن به یه جایی میرسن که آخرشه، وقتی که به دیگران اهمیت میدن دیگه اون کار ادامه نمیدن و این به نظرم سنگینی پشیمونی سنگین‌تر از اون چیزیه که ما فکرشو میکنیم. پس حواسمون باشه ما تو زندگی خودمون زندگی میکنیم، نه دیگران. هر کی جایگاه خودشو داره به اون چیزی که میخواد برسه. پس اگر این ویدیو یه چیزی برات روشن کرد که به خودت اهمیت بدی و پیشرفت کنی، نمیخوام ویدیو بعدی رو از دست بدی چون موضوع مهمتری. پس لایک کن، تو کامنت هم بیایم با هم حرف بزنیم که ببینیم اصلا تا براتون پیش اومده این افراد اشخاص اینطوری با تو رفتار کنن. و من که پیش اومده دوست دارم با هم صحبت کنیم چون واقعا این موضوع برام مهمه و میخوام که مراقب خودتون باشید و به هدفتون هم برسید بدون که به کسی هم بدید. و این ویدیو تموم شد. مراقب خودتون باشین تا ویدیوی دیگه. خدا نگهدار.